سلام دوستان، به کانال اکوکوک خوش اومدین. این اناره ژله‌ای رو برای شب یلدا درست کن تا مهمونات شگفت زده کنی. 3 عدد انار قرمز داریم. ابتدا کلاهکش رو اینجوری جدا کنید و برای آخر کار کنار بذارید. 1 بسته ژله انار، 1 لیوان آب جوش، و 1 قاشق غذاخوری شکر. مخلوط کنید تا شفاف بشه. نصف لیوان آب سرد، و 3 عدد انار دانه شده هم بهش اضافه کنید. یک کیسه فریزر رو از قسمت گوشه داخل یه ظرف گرد بذارید که شبیه انار باشه و از مواد ژله و انار پرش کنید. بعد مثل ویدو هوای داخل پلاستیک رو خارج کنید و گره بزنید. درست از قسمت گوشه داخل قالبتون بذارید. 6 ساعت داخل یخچال بذارید تا خودش رو بگیره. بعدم گره پلاستیک رو قطع کنید و ژله رو خارج کنید. در آخر کلاهک انارها رو روی ژله ها قرار بدید تا شبیه انار واقعی بشه. بفرمایید، اینم از انارای ژله‌ای خوشگل برای شب یلدا که همه رو مجذوب خودش میکنه. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.